چطورید بچه‌ها؟ اومدیم با فرست ایمپرشن انیمه آتاکسید. اینا رو نمیدونم اسمشون رو فرست ایمپرشن بذارم یا نه، به خاطر اینکه الان بعد از 2-3 فصل دارم برمیگردم سراغشون و شاید بهتر باشه اینطوری باشه که تجربه آتاکسید بعد از 6-7 ماه، این جزو همون چیزایی که توی زمستون دیدم و افتاده عقب. راجع به آتاکسید می‌خواستم صحبت کنم چون از یک طرفی یک اثر هیدن جم میستری شاعرانه است در حد داستان‌های شکسپیر، No Country for Old Men، تاکسی درایور و پال فیکشن. اگه انیمه داشت I don't know، هم آره هم نه. تجربه من یه مقدار متفاوت بود و یک سری چیزا رو میگم این ویدئو رو به عنوان چیزی در نظر بگیرید که بعد 6-7 ماه دوباره برگشتم سراغ این اثر و ممکنه یک سری لذت هایی که اون موقع من بردم ازش رو اصلا یادم رفته باشه. اون چیزایی که یادداشت کردم و وایس داشتم محدود بود. برای بعضی اثرها بیشتره هم باز خودم دارم محدود میکنم. در هر صورت تو ویدیو دیگه که احتمال ندارید میبینید و از اون چیزای مربوط به زمستونه، صرفا نمیخوام اونقدر طولانی یا پیچیده و عجیب و غریب بشه. چیزایی که نوشتم اینه که یک سری جاها شاعرانه، یک سری جاها در حد شکسپیر. بد نبود، کلش اوکی بود، هر کس یه جور ازش تعریف میکنه و این تعریف هایی که میشه شاید بعضا به نظر خیلی بیش از حد بیاد، ولی خب به خاطر خود ظرافتیه که اثر داره. تقریبا هر چیزی که تو تصویر بهتون نشون میده رو ازش استفاده میکنه. هر چیزی، وقتی میگم هر چیزی یعنی هر چیزی. تو تصویر تو یه آبجکت میبینی، یه جاسویچی میبینی، کرکتر میبینی، اپ تیندر میبینی، حیوان میبینی، چی میبینی؟ هر چی میبینی احتمالاً از همه اینا استفاده کنه و همه اینا رو به هم بچسبونه و همه اینا واسه تو پیاف کنه. بیشترین چیزی که اثر از تو میخواد، شاید بشه گفت دیمندینگه، اینه که به شدت صبر و حوصله ازت میخواد. 4-5 اپیزود فقط طول میکشه که یک سری چیزها اون نبوغ و قشنگی خودشون رو نشون بدن و تقریبا آخراشه که وقتی همه چی به هم وصل میشه یهو ریویل میشه و بعد ببینید که خب همچین چیزی رو میتونید ازش لذت ببرید یا نه. تجربه واسه من تجربه تو کلیت خوش لذت بخشی بود ولی خوش. با بچه‌ها که صحبت می‌کردیم قبلا هم میگفتم یک سری جاها انگار روح نداره. میام نگاش که میکنم میبینم اون کاراکتراش هیچ کدوم و ارتباط اون شکلی باهاشون نگرفتم و نتونستم لذت ببرم. هرچند که متوجه هستم آقا نویسندگی ایول این خوبه چقدر این چیزها رو درست کنار هم گذاشتی. همین 3-4 فریمی که تو تصویر داری به من نشون میدی، هیچ دیالوگی هم بابتش نمیدی، داره یه چیز دیگر رو فورشادوینگ میکنه. ولی اصلا همینجا داره نشون میده که چیزها چطور به هم کانکت میشن. این حرفا امیدوارم که تو فوتیج چیز عجیب غریبی اسپویل نشید، ولی خب در نظر بگیرید که توی این فرست ایمپرشن یا ویدیو این شکلی من در نظر میگیرم که شما اثر رو تجربه کردید و بعد بیاین راجع بهشون صحبت کنم. اگر که بگین جلوی یه سوراخو بگیری یه سوراخ دیگه خودش رو نشون میده و بزرگترین مشکلش چیه که هنوز سرچ نکردم و متوجه نشدم که این دلیل موجهی داره، میتونه یه نبوغ و مثلا یه چیز هوشمندانه‌ای پشتش باشه که من متوجه نشدم یا نه، یا همون موقع نگرفتم چون از اون موقع تا الان هم هنوز سرچ نکردم. اون اندینگش بود و ریویل آخری که میزنه که اون شخص مد نظر دستگیر نمیشه و تو اینطوری که تازه اگه اشتباه نکنم اصلا یادم نیست، روی این حرفم اصلا حساب نکنید، خودتون سرچ کنید. اینم بعداً اضافه شده به انیمه یا اون یه تیکر باید برید جدا نگاه کنید اون یه دقیقه رو. درست یادم نمیاد ولی خب یه جوریه. در نهایت خیلی چیزا هستش که بشه ازش تعریف کرد ولی کلیت حرفم همینه، واسه من حس خشکی داشت. اما خب چرا اینجام؟ ببینید من یک سری ویدیو زمستون رو کنسل کردم، گفتم که آقا من اینا رو رکورد نمیکنم، بی خیال راجبشون صحبت نمیکنم. دبری که دوست داشتم و اینطوری که چون راجب سیزن 3 صحبت کردم تکلیفم مشخصه، راجب سیزن 1 و 2 شاید صحبت نکنم، شاید صحبت کنم، نمیدونم فعلا، ولی بعضی 100% کنسل شد. این اثر رو چرا اومدم راجبش صحبت کردم؟ خیلی شینم که از اون اثرایی که رفته زیر رادار، هیدن جمه. الان که صنعت انیمه این شکلیه که هیچ انیمه از زیر چشم هیچ کسی قصر در نمیره، این توی بازه زمانی اومد یا بر واکنشی که نسبت بهش بود که تبدیل به یک هیدن جم بشه، چیزی که به شدت ریره توی صنعت انیمه. اون طرف من اینطوری هم که شاید نه، حالا بستگی داره، خوب بخاطر اینکه من مخاطب انیمه، من میرم اینجور چیزا رو میبینم، اصلا واسم ریکامند میشه آقا این انیمه رو 14 نفر تو دنیا دیدن، من اینطوری هم که اوکی. و بازم اینطوری هم که یه جوری تو ازش تعریف کردی، اون شکلی که تعریف کردی
باعث شد خیلی به نظر من اوورریتد بیاد. حتی کلا این ربطی به اثرهایی که مثلا خیلی هیدن جمن یا خیلی مخاطب دارن ربطی نداره. به نظر من آدما خیلی جاها توان اینو ندارن که به درستی و خوب بتونن یک اثری رو شرح بدن یا به سری چیزای خوبی مقایسهش کنن که اگه واسه شما دارن پیشرفت و مسیر ذهنی درست میکنن بهتر سراغ اون اثر برید و بدونید که با چی طرفید، یا اصلا کلا هیچی ندونید بهتر و اون اثر خود شما رو سوار موج کنه و بری سراغش. ولی خب مشکل اثری که ناشناخته است همینه دیگه، چون ناشناخته است طرف مجبوره به تو یک سری چیزا رو بگه، معرفی کنه، 20000 جا بگه که این آندرریتده و انقدر تکرار بشه آندرریتده که تو بگی آقا من دیگه خیلی حتی بیش از حد دارم راجع به این اثر میشنوم. من نمیگم آتاکسی توی این جمله‌ای که گفتم قرار میگیره، توی این جعبه قرار میگیره که بگی دیگه بیش از حد راجع به شیدم دیگه انقدر آندرریتد بوده و انقدر راجع بهش صحبت کردن که دیگه واقعا نباید بهش همچین چیزی رو بگی. هنوزم به نظرم جای توجه داره، هنوزم به نظرم سراغش برید و با تجربه خودتون این فرصت رو بهش بدید، حوصله کنید و ببینید که چی میتونید ازش بکشید بیرون. میگم اون پیاف خودش رو داره، ولی اینکه مثل تجربه من حس خشکی بهتون بده یا نه رو نمیده. یه چیزی که نوشتم اینه که من هر چی میگم تو همه ویدیوها مشخصا نظر منه، خوشم نمیاد بگم شخصا به نظر من، حتی اگه چیزایی که میگم ابجکتیولی درست باشه، اینطوری هم که من به این نتیجه رسیدم. اون قدری که من ریسرچ کردم، این یه تیکر من برداشتم و دارم راجع بهش صحبت میکنم، نظر من، حرف منه. خب حواسم پرت کرد، مجبور شدم دوباره نگاه کنم. چیزی که می‌خواستم بگم اینه که در نهایت برای من اثر خوشی بود. شما ببینید، شاید خیلی لذت ببرید، شاید یه چیز تارانتینویی باشه واقعا هم که عشق کنید و اون مثالایی که همون اول ویدیو زدم واقعا به نظرم اونقدر دور از ذهن نیست. میشه یک سری المان‌ها رو دید که طرف، حالا نمیگیم 100% الهام گرفته، ولی اون چیزی که در آورده یک روح اون شکلی داره. مثلا یه چیزی که الان دوباره نوشتم، اون موقع بهش اشاره کرده بودم، اینه که اپیزود 4 کاراکتری داشته که با گاچا گیم لایک و میبینیم که این گاچا گیمه فقط تو فرم ویدیو گیم نیستش، از طریق اون این رو زیر سوال میبره، دولت رو زیر سوال میبره و یه سری چیزای این شکلی رو برای تو نشون میده که حتی خود کاراکترم میگه نمیدونم تقصیر کی بندازم، اصلا نمیدونم تقصیر همشونه یا تقصیر هیچ کدوم، میدونم که فعلا من هم تقصیر دارم و من گند زدم، یه همچین چیزی. حالا این دیالوگی ما متفاوته، ولی با اینکه یه همچین چیزی داره و شاید بگی لیترالی می او مای گاد داره سولتا شاپ گنشین ایمپکت بازی میکنه تو فلان اسکین رو در بیاره، این یکی او مای گاد لیترالی می به خاطر اینکه فلان سندرومو داره، دیوونه است، روانیه. منظورم اینه که میشه اون ارتباط هر رو با کاراکتر داشت، ولی هنوز نمیتونم اون رسم اینو داشته باشم که چرا هم اون موقع هم همین الان اون شکلی حسه به خصوصی برای من به جا نذاشته که بخوام دوباره برم سراغش و بگم اشتباه میکردم. اینطوری هم که شاید یک سری چیزا لذتش برام بیشتر بشه، ولی هنوز میدونم که یک سری چیزا قرار نیست لذت ببرم و حتی با این که نوشته بودم اپیزود 4 این کاراکتر رو داره، الان که نگاه میکردم میتونم که من اینو کامل فراموش کردم، در صورتی که یک سری جزئیات فریم و لحظه هاشو فریم به فریم یادم میاد و هک شده تو ذهنم. اینو در اصل اینو میخوام بگم، بارها راجع به این مسئله صحبت کردم که به نظر من اگر شما یک چیز رو فراموش میکنید، به احتمال خیلی زیادی تقصیر اون اثره هم هست، نه فقط شما. چه بدونم بلند شده بین یک سری اثرهای دیگه، اون شکلی واسه شما ذوقی نداشته، نظر شخصی هر چقدرم که خوب بوده، یا اون روح رو نداشته، هر چی که بوده باعث شده که یادتون بره. این اثر آتاکسیک سر چیزایی داره که تا همین الانم به یادم مونده و میخوام به شما پیشنهادش بدم. چرا همین ویدیو هم داره گنشین ایمپکت رو نشون میده، تو فکر کلا گاچا گیم دیگه باشه نمیشه که. یه چیزم رندوم بگم، این ویدیو رو من ندیدم، همینطوری فوتیج میذارم بک‌گراند، بازم امیدوارم اسپویل نباشه، حالا دیگه خیلی وحشتناک و عجیب غریب، حداقل به نسبت حرفایی باشه که من میزنم. تنبلی خودمه، اگه به خودم باشه من باید بشینم اگه دوتا فوتیج دارم میذارم، دوتا فوتیج خودم ادیت بزنم، بک‌گراند پخش، لوپ هم شد قابلیت اینه که لوپ بشه داشته باشه یا حتی به حرفام بخوره که مچ سینک شه. ولی خب جایی دیدم چیزایی رو تصویری فوتیج دیگه هم میذارم، سعی می‌کنم یه مقدار بهشون برسم. اصلا کل این فرمت رینگ لایت گرفتن و یه رینگ لایت اونجا گذاشتن و یه دونه اینور گذاشتن
واسه اینه که من کمتر ایت بزنم، واسه اینکه خودم تو تصویرم، نه فقط صرفا واسه اینکه تصویر باشم. من تو تصویر باشم کمتر میشه ادیت زد، مثلا با کانتنت تو چیز داشتم میگفتن در رابطه با این فراموشی و اینا و یه سری چیزا رو با جزئیات به یاد میارم ولی یک سری چیزا بازم فراموش شده و اینطوری بودم که نه. این دیگه بستگی به خودتون داره. شاید برای شما هم الان اصلا به این عشق یوتیوبش که خوشید 10 از 10 7 8 اینطوری باشید که مه یا از همون لحظه واسهتون مه باشه. من که نوشتم هر اثری، نه فقط آتاکسی، چه من خوشم بیاد چه نیاد، در هر دو حالت ممکن اشتباه کرده باشم و خوشحال میشم من بفهمم که اشتباه کردم و در هر حالت بازم تجربه اولم این بوده که خوشم نیومده دیگه. خب چی بگم، نمیتونم الکی بگم خوشم اومده. که یه چیزی که آخراش نوشته بودم، یعنی اون آخراش که انیمه داشت تمام شده اینا، اون موقع خیلی بیشتر نوشته بودم با خیلی جزئیات بیشتری و گفتم توی این ویدئویی که از قبل مونده خیلی دارم کات میکنم که فقط ویدیو رو رکورد کنم. اینه که آقا خودتون بگیر بشید ولی اثر رو در کنار یا در برابر فلسفه مکتب‌های مختلف بذارید و با چیزهای مختلف مقایسه کنید، ببینید به چه نتیجه‌ای میتونید برسید و از این نظر چیز سرگرم کننده ای میتونه براتون داشته باشه. یعنی همون موقع هم که من اثر رو تموم کرده بودم درجا نشسته بودم سرچ کرده بودم که خب این هیومن سایکولوژی، خب این فلان سندروم، آدمایی که این سندرومو دارن چی باعث هم چیزی میشه، چی باعث هم چیزی میشه، همه اینا رو سرچ کرده بودم. یه جوری اون بیله رو باز برداشته بودم، با خودم رو شخم میزدم و از اون شخم زدنه و پیدا کردن چیزهای مختلفی این ورون و لذت میبردم. کاملا اثر میتونه همچین چیزی رو برای شما هم داشته باشه، شاید خیلی فراتر و بیشتر. شاید به خاطر اینکه من از قبل با یک سری روایت ها یا یک سری چیزا آشنا بودم، مثلا اینجا واسه من چیز جدیدی نداشته شاید، ولی به محض اینکه شما نگاه کنید میشه بشه که خب اوکی این اون تجربه اولیه است، این اون دارک سولز یکیه که من هیچ وقت فراموشش نخواهم کرد. میدونی چی میگم؟ یک سری انیمه میشه اسمورد که اگه اونا رو دوست داشتید بیاید آتاکسی رو ببینید، اگه آتاکسی رو دوست داشتید بیاید اونا رو ببینید. من الان قرار نیست یکی دوتا پیک کنم به خصوص اونا رو بگم، احتمالاً نوک زبون شما هم باشه. ترجیح اینه که برید به سرچ کنید انیمه لایک الترناتیوز تو چیزایی مثل آتاکسی رو ببینید. یا یه موقعی یه پیشنهادی همین الان میتونم بهتون بدم، ممکنه تجربتون رو خراب هم بکنه. یعنی برای منم پیش اومده که طرف بگه این اثر مثلا این بازی مثل هیدیزه، باشه که مثل هیدیزه برام بازی کنم و اینجا که هیچیش مثل هیدیز، اون بخشی هم که مثل هیدیز اصلا اهمیتی نداره. هیدیز رو وقتی تو اسمشو میاری من یه تجربه اون به دست آوردم که این اصلا اون چیزا رو ارائه نمیده. یا همون سه تا فیلمی که من اول اسم بردم شاید همین الان من تجربه شما رو خراب کردم. یه کاری که میتونید بکنید اینه که بعضی موقع به نظرم جوابه، مثلا بزنید آقا انیمه های مثل آتاکسی، فیلم های مثلا تاکسی درایور، بعد یهو اون واسه چی پیدا میکنی، یه دو تا فیلم نیش پیدا میکنی که این شبیه اینه، چطور ممکنه، کجا، و میشی نگاه میکنی و لذت میبری دیگه. ولی ممکنه اون چیزه، اون الهامه، اون شباهته انقدر ریز باشه که یهو بزنته، چون تو با یه مسیر ذهنی دیگه سراغ اثر داری میری دیگه. این many ways یکی از بهترین چیزایی میتونه باشه که دیدم 2023، ولی تو یک سری بخش به خصوصی و خیلی اسپسیفیک یک مسیری رو باید برم تا اینطور بگم. و تو یکی دو سال اخیر خودم هم انقدر اثر مختلفی تجربه کردم که خب این اثر واسه من میره زیر رادار و از اون چیزایی میشه که خیلی کم ممکنه راجعش صحبت کنم ولی واقعا یه جمه، یعنی جم. او مای گاد. اصلا چیزی که اینجا نوشتم همینه، کلا اثریه که خیلی هارد تو سله، یعنی سختی میشه با یه چیزی مقایسه کرد یا جوری تعریفش کرد وقتی بخواید سراغش برید خودتون بهتر امتحانش کنید. و اینکه یه چیزی بگم، من سعی میکنم به متن توی گوشی توجه کنم. چیزی که دقت کردم اینه که متنی که من مینویسم یه بار امتحان کردم، وقتی کامل از گوشی میخونم ممکنه 15 دقیقه بشه، ولی وقتی خودم همینطوری رکورد میکنم و یه سری حرفا رو میزنم میبینم میشه 30 دقیقه 40 دقیقه و اینطوری هم که پاو. و نصفش به خاطر اینکه یه سری حرفا که همون موقع داشتم مینوشتم و انگار پس ذهنم هست، یه سریشو میگم بعد حرفم نگاه میکنم ببینم یه خط میتونستم بهش اضافه کنم یا کاملترش رو بنوشتم دوباره میگم، یا میدید کلا پیچیده میشه. و ترجیح میدم مثلا کسایی که ADHD دارن و خودشون تو کامera هستن ولی کلا گوشیشو نگاه میکنن، اینجوری هم من رکورد کنم باز اوکی تره به نظرم تا اینکه بخواد الکی طولانی بشه یا سری حرفا رو بخوام چندین بار تکرار کنم. و اوکیه من میتونم زیاد کات بزنم، بیشتر کات بزنم، هی دو سه خط هی بگم که خب هارد تو سل اینطوری اونطوریه، اون یه بخش کامل بگم و برم سراغ بعدی. ولی فعلا اینطور راحت تره مگه اینکه تجربه دیدن ویدیو آزاردهنده باشه. فعلا این چیزایی که دارم رکورد میکنم پشت سر هم دارم رکورد میکنم، ادیت نمیکنم. تو ادیت اگه خودم هم حس کنم که آزاردهنده است شاید تو ادیت حالا یه جوری با فوتیج گذاشتن و یه چیزا
فیکسش کنم. یه چیز دیگه که دوباره نوشتم همینه، حوصله و صبر میخواد. الان مثلا خب من اینو اینجا نوشته بودم، زودتر گفتم. به مرور باید بهتون حال بده و اون ریتم رو به خودشون بگیره و اون ریتم رو به خودش بگیره. هیچ اجازه بده شما هم بهش گوش بدید. نمیخوام بگم اثر ریتم نداره، ولی از یه جایی باید بیشتر به گوش میاد. اثر عجیب و غریبی داره، با کمدی عجیب و غریبی داره. دو نفر دارن دیپترین صحبت زندگیشون رو راجع به خیلی چیزا، بعد زنه یه پامچ کاپوریا میره، اون یکی هر موقع تو صحنه میاد داره رپ میخونه. من درست میکنم ویدیو یوتیوب، تو نمیتونی حل بکنی این راز دی جاگالا بیگیری و وقتی یکی داره رپ میخونه، یکی 24 داره گنشین ایمپکت بازی میکنه، یکی هم صرفا تاکسی درایوره، او مای گاد. اینطوری که خب آقا برای زویان چی داره میشه؟ بالاخره من باید چی رو دنبال کنم؟ برای همین میگم اون ریتمش یکم اسلوتر بگیرتتون، ولی به نظرم نهایتش 4-5 اپیزوده که بتونید سوار اون موجه بشید. یکی از چیزای مهمی که نوشتم، خیلی حس متفاوتی داره نسبت به خودش. به نظر انگار یه انیمه ایندی یا لو باجت میاد که اصلا اینطوری نیست، ولی خب اون تفاوت انقدر زیاده شاید اصلا با اسم انیمه یا یک سری اوریج انیمیشن ها برید سراغش، شاید باعث بشه که خب خوشتون نیاد. ولی مهم اینه که کلمه تفاوت رو خودش داره، اصلا متفاوتیه، برید ببینیدش. نظر شما راجع به آتاکسی چیه؟ به خاطر اینکه من دوست ندارم فعلا حرفای خیلی عجیب و غریبی نسبت بهش بزنم، نه اینکه چیزی رو حذف کردم و نمیگم بهتون، ولی اینطوری هم که نمیخوام خیلی ازش تعریف کنم یا خیلی بهش گیر بدم، چون در هر دو حالت ممکن اشتباه کنم و شاید بهتر بودش تایم دیگه یا شکل دیگه باهاش وقت میگذروندم. چیز دیگه ای نمیمونه که بخوام راجع بهش فعلا اینطور صحبت کنم. شما حتما نظرتون رو کامنت کنید راجع به تجربه‌ای که داشتید و کلیت اثر، یا مقایسه‌ای که میتونید بکنید با یه سری اثرهای دیگه و بگید آقا تو میدونی کجا میتونی بفهمی این اثر چقدر خوبه؟ وقتی بری فلان اثرهای میستری که تاپ 10 رو ببینی چه خطاهایی دارن و ببینی اینجا چطور همه اون خطاها رفع شده و همه کارا رو داره درست انجام میده. و همین دیگه. دمتون گرم و شب و روزگار خوش.